خاله مریم، خاله مریم، سلام، اومدین. سلام، بیم بقل خاله ببینم. اوخ چه سنگین شده. زهرا جون، مامان میخوای بری با بچه ها بازی کنی؟ خاله مریم میاد پیشت. آره میخوای بری؟ خسارش پایین سنگین. سنگین شده. کتشو درست کنم، خوشگل شیم، ماشو درست کنم. قابلوی برو. خب چطوری؟ تو چطوری عروس خانم؟ چه خبر؟ منم رضا خیلی به هم ریخته. تو واقعا میخوای جدا شی؟ آخه تو خودتو بذار جای من. شوهر آدم صبح تا شب بشینه تو خونه به این و اون بد و بیرا بگه که سرش کلا گذاشتن، خب آدم دیوونه میشه دیگه. حالا نمیشه تو برگردی خونه یکم رضا آروم بشه، بعد بشینین با هم یه تصمیم درست بگیر؟ آخه من برگردمم چیزی حل نمیشه. بعدم بابام گفته تا سر کار نره حق نداری برگردی خونه. خب الان میگی چی کار کنیم؟ راه درست چیه؟ نمیدونم، ولی به خدا اگه رضا این فکراشو که نمیدونم این کار تو شأن من نیست اون کار تو شأن من نیست تو بذاره کنار، همه چی درست میشه. تو بذار من برم با رضا صحبت بکنم، زنگ میزنم بهت میگم. برو قول. من برم سوپروایزر بخش دیر کردم امروز کلمو میکنم. آخ بس برو. خدا خدا. به به چه دختری. بیا بغل خاله. حاج آقا شما مسیرتون کجاست؟ چطور؟ می‌خواستم ببینم کجا پیاده میشم. من پیاده نمیشم. حاج آقا من جسارت نکردم، می‌خواستم دربست بگیرم. واسه کجا؟ تجریش. چی سانشا قابلی هم نداره. آخه من نمی‌خوام مزاحم شما بشم. میتونم پیاده شم با یه ماشین دیگه برم. شما که مسافر دارین. من مسافر نیستم. باباشم پسر. مخلص شما هم هستم. شکر علی بابا. بازش کن. ای رویا خانوم، لینا جون یه دقیقه حواست به این بچه ها باشه. الو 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 صدامو داری؟ مریم یکی آتل زبر تو حیوان. الو آقا جون چطوره؟ خب خدا رو شکر. زنگ زدم بگم قرار فردا یادت نره. آره هشت. باش مریم. چراغ داره سبز میشه. نه باش خدافظ. اینا که گل نداره. خب باید سب کنی که گل بده. خودت دیدی گل بده؟ نه. پس از کجا میدونی؟ اونی که به همین گل دونانو داده گفته گل در میاره. قربونت برم. میخوای بری بازی کنی؟ بود.
نه عشقی کنیم حبیبا اینجا رو ما کار کردیم گلاش ما رو باغچه خودمونه اینقدر رسیدگی نکردن گلاش داره خراب اینجا نیست حبیب آقا اونجا که شما گلاش رو کار کردین مشهد بود بس اینجا کجاست مگه؟ تهرونیم بابا اینقدر حبیب آقا این پارکا رو این هم درست میکنن آدم دیگه اصلا نمیفهمه کجا به کجاست خود من یه لحظه حس کردم ترقبه ایم بده من بابا رادیو رو رضا حبیب آقا برای یه لقمه بگیرم عشق کنی بعد فشارتو بگیرم از آن شد بیا بابا شد آقا رضا مگر اینکه شما رو ما اینجوری اتفاقی ببینیم چه خبر؟ کم سعادتی از ما سلامتی حبیب آقا شما تندرست انشالله خیلی متشکرم ممنون بابا ببخشید جانم آقا توفیقی الو آقا توفیقی صدا تو ندارم بذار من الان میرسم دفتر بهت زنگ میزنم خداحافظ آقا کامران جانم داداش من یه مدت ها موقت دارم رو ماشین کار میکنم یعنی میخوام انشالله یه سرمایه دوباره جور کنم خودم یه کار کاسبی رو بندازم آره میدونم قضیه این گلخونه رو شنیدم نه حالا عرضم این نبود منظورم اینه که اگه بشه این مطلب پیش خودمون بمونه خانواده مریم اینا چیزی نفهمن من اصلا چیکار دارم بهشون بگم ببخشید تو رو خدا خیالم راحت باشه فقط خیالت راحت قربون دستت من همینجا پیاده میشم سر این چهارراه اینم یه چای بهار دو نبش لبسوز مشتی درجه پاشو آقا فرزاد کاظم پاشو داداش خدمت حبیب آقای خودم به به دست شما درد نکنه حبیب آقا داغه داغه یه لحظه آقا محسن داداش این از زحمت شو میکشی بیده چشم بابا برندار برندار یه لحظه بابا عجب بود برنگی را انداختی باشین آقا باشین چایی بخورین خواب از سرتون بپره کاظم جون بیه بابا چون آقا پاشو داداش قربونت برم سبخون بیه داغه یکم از دست بابا فرزا باشه تلفن داره زنگ میزنه بابا من جواب میدم جور تو هم این رضای بدبخ باید میکشه بله ای بابا بخواست ای بابا اشتراکتون چایی که پرملاتی که رضا جون این دفعه دیگه سعید بیاد اخراجش میکنه بریم ای بابا ناکس خوب مسیرهای با حال قور میزنی ها پاشو بابا بریم بابا پاشو قور میزنی یا بده من بابا رضا جون چه کاریه ای بابا هست اینجا میری بر میگردی دیگه من پیش خودم باشه خیالم راحت تر آخه این خانم باقری یکم حساسه حالا اگه مشکلی پیش اومد زنگ میزن بیا باشه هر جور راحتی چکه حبیب آقا بیا رضا جون بیا بابا فرزاد پاشو دیگه چقدر میخوابی تو بفرمایید خانم کیه تو ماشین نشسته؟ من حوصله ندارم بخوای همکارتو برسونی ها بگو پیاده شه همتون یاد گرفتین مسافر اضافه میزنین میگین همکارمه من دیگه کلکاتونو یاد گرفتم اصلا من الان زنگ میزنم اوجان سکلیفم رو روشن میکنم رضا جان الان میام بابا میخوای من خودم زنگ بزنم واسه تون یه سرویس دیگه بفرستم ببخشید بابا پتورو یادم رفت از صندوق عقب بیارم سردت که نیست نه بابا عیب نداره از خونه ما تا خونه پسرم 10 دقیقه راهه خودش که هیچی الان 3 ماهه که نوه‌مو ندیدم گرفتارن لابد انقدر گرفتار که نیان مادرشونو ببینن چه عرض کنم ببخشید اسم و فامیل شما چیه؟ گلکارم خانم رضا گلکار
زنده باشی مادر. قربون شما. فردا میرم واسه ترکای پاتون از این کرما میگیرم. این جوراب رو مامانت برام بافته بود. اتفاقا از تو صندوقچه خودتون پیداش کردم. ای قربون پسرم برم. فکر کنم ریحانه اینم. الانسه. چه جزئیاتی از خوشمزه بود. من موندم شما چرا این زحمت ها رو خونه نمیکشین. الان تو حرف نزنین لالی. ببین تو برادرمی ولی خدای حق با اون طفلکه. میدونم. پس میخوای چی کار کنی؟ همینجوری بشینی بیا طلاق بگیره بره؟ اون طلاق بگیر نیست. بعد 5-6 سال زندگی که همینجوری ول نمیکنه بره. پس چرا درخواست طلاق داده؟ خواهد به من فشار بیاره یکم زودتر زندگیمو سر و سامون بده. آقا جون و زهرا شام حاضره. بیان حبیب آقا. دخترم بیان. بیان ادامه میفته ها. بیان. ما اومدیم. چه اومدنی. دخترم بیان تو اینجا بشین. حبیب آقا شما بشین اذیتتون میکنه ها. ابدا. پیرمتون آماده است. پاشین بابا. من نمیام. ریحانه بیمارستانه. منم که نمیتونم شما رو خونه تنها بذارم. پاشین بابا. بیا. الان کت شلوارتونم میارم. خوشگل ترین بشین. میمونم خونه تا بیای. حبیب آقا. من چجوری شما رو تنها بذارم آخه؟ آقا جونم. هوش و حواسم امروز سر جاش. میخواد جد برزر برد حل کنم. اونجا آدم ها میان برای جنگ و دعوا. احساب آدم میرزه به هم. خونه بمونم راحت تن. خیلی خوب. پس هر کاری داشتین بابا فقط کافیه این دکمه سبز رو بزنین. باشه؟ من هر جا باشم خودم رو میرسونم. دکمه سبز رو؟ باش. ببین؟ بیا بابا جان. بوس ما رو بده بده. خیالم راحت بشه؟ راحت. سلام. کجایی؟ ببخش من گیر افتادم. حالا برات میگم مریم اینجا از این تلفن عمومی ها ندیدی؟ یه دونه اونجا هست. چی شده؟ بابا خونه تنهاست. چرا تنها گذاشتی؟ خودش گفت. خب خودش بگه. چیکار کنم؟ گفت میام اونجا جنگ و دعوا میبینم اعصابم به هم میریزه. جنگ و دعوا چیه؟ بیم بزا بودو. گیر شد. بر نمیداره؟ شاید خوابه. نه بابا خواب نیست بیدار بود. گلکار رضا گلکار. ببین تو برو من به ریحانه زنگ میزنم الان میام. مشکل اصلی اینه که ایشون نمیتونن زندگیمونو تامین کنن. نمیتونه تامین کنه؟
خب دخترم شاید شما خونه آنچنانی بخواید شمال شهر، ماشین آخرین سیستم، خب این که نمیشه که. نه حاج آقا، اهل این چیزا نیستن. این آخری ها اصلا تو یخچالمون هم چیزی نداشتیم بخوریم. من شما کار نمیکنی پسرم؟ چند وقته بیکارم. چند وقته که یه سال و دو ماهه. خب پس زن بچه چیزی میخورن؟ اکوزی میخورن؟ بچه نداریم هنوز. بسش میخواستم یه سرمایه جور کنم، یکم شرایطمون رو به راه شه. حالا آخه یه ساله داره همینو میگه ولی هیچی درست نمیشه. یعنی تو این مدت شما نتونستی کار پیدا کنی؟ کار که حاج آقا از جیب میخوردیم، گفتن نداره، ولی یکم پس انداز داشتیم، بعدش هم همش قرض و قله. خب شما چی میگی؟ والا چون میگن سر هر کاری نمیرن. یعنی چی؟ ترجیح میدم یه پولی جور کنم حاج آقا، واسه خودم کار کنم. یه ساله داره همینو میگه. خب دخترم حالا شما بی خود صبوری کن، شاید این دفعه شد. دفعه پیش هم همینطوری بود ولی هیچی تغییر نکرد. همه دار و ندارمونو به باد داد. دار و ندار به باد داد؟ یعنی چی؟ چجوری دار و ندار به باد داد؟ سرمایه گذاری های اشتباه، چه میدونم، اصلا حرف کسی رو گوش نمیده، با کسی مشورت نمیگیره. این آخری هم یه گلخونه زد، همه گلاش پژمرده شدن. پسرم مگه فامیل شما گلکار نیست؟ پدر و پدر بزرگش تو کار گل بودن، خودش اصلا سررشته نداره. دونید آج آقا من آقا شما چرا نمیدی سر یه کاری خرج زن وقتی تو در بری؟ مثل همه خدا سر هر کاری که نمیشه، رب بالاخره آدم یه شن میداره. یعنی این همه مردم که کار میکنه، همه این کارگرا کارمندا شن ندارن؟ من که همچین حرفی زدم؟ خب داری همین نمیگی پسرم؟ یعنی شما حاضر زندگیت بپاشی و نمیدی سر کار؟ ببینی حاج آقا، من دیگه تحمل این همه اضطراب و چه میدونم بحث و گرفتاری رو تو زندگیم ندارم. اصلا مهریه هم نمیخوام، فقط میخوام جداشم. تو واقعا طلاق میخوای؟ یلا سب کنید آج آقا، ننویسین. خب منم حرف بزنم. خیلی خوب پسرم، بله باشه، گوشم با شماست، بفهمید. ببینید آج آقا، ببینم خانم از حرف ناحساب میزنه؟ نه. خب پس چی؟ شما فقط دو هفته به من زمان بدید. تو دو هفته چیکار میخوای بکنی؟ یه پولی جور میکنم، کارم رو شروع میکنم، همه چی درست میشه. بسرم چون که همه سرمایه‌ش از دست رفته. بابا من زمینی داره، اونو میفروشم. حاج آقا یه سال این زمینو گذاشتن اصلا کسی نمیخره، جاش پرته. بعدم تو به زمین حبیب آقا چیکار داری؟ حاج آقا شما فقط دو سه هفته به من فرصت بدین، بعد هر چی شما بگین، هر حکم شما بگین، خودش بگه، هر چی بگین چشم رو چشم. این داره در رفت. ریحان اینم نیست کنه به خدا. قربونتون برم، شما نگران نشین. حبیب آقا اونجا لابد رفته خونه. حبیب آقا من به تو زنگ میزنم. ریحان من میگم زنگ بزنیم به پلیس دیگه. خدافظ. بیا پایین رضا اومد. کجایی رضا؟ حبیب آقا چرا با خودت صبح نبردیش؟ ده بار بهش گفتم بیا بریم. بیا پایین امیر، تلفنو چرا جواب نمیده؟ بابا. آی بابا. رضا. بابا. هر بابا جون. آقا جون. هی بابا. هی بابا. بذار همین بالا رو ببین، بالا رو ببین. چه غلطی کردم من. باید میبردمش. میگم زنگ بزنیم پلیس آقا. زنگ بزنیم که چی بشه؟ که چی بشه؟ خواهی خبر چیزی بگیریم دیگه. ها؟ عجب گرفتار شدیم. کجا این بابا همه اونو سکته دادیم که باشو مایی قرار نشد هر بخواستی بری زنگ بزنی من باید بیام. هایی بابا دیگه داشتیم زنگ میزنیم به پلیس. چه خبرتونه؟ من یه ساعت رفتم بیرون بیلو بیچه بگم یه گلار بکنم، این دیگه ناراحتی داره بابا. هایی بابا قربونت برم، دستتو بده. خب صرف بگی نیفتی. من به اینا میگم نگران نشین، اینا خواستن زنگ بزنن به پلیس، میگم بابا چیزی نیستش که. اینا رو که ولش کن. چی شده حاجم امروز اینقدر سرحاله؟ از خودش بپرس. کی زنگ زد؟ مریم. طفلی نگران شده. دادگاهتون چی شد؟ خبری نیست. والا به خدا آدم سر از کارتو در نمیاره. الو
رضا. بابا رضا. خوشد این بابا. چی شده؟ مریم طلاق میخواد؟ درست میشه بابا، غصه نخور. درست نمیشه. تا تو آژانس کار میکنم درست نمیشه. حالا امشب بخوابی، فردا خدا بزرگه. یه طوری میشه. باشه بابا، شما استراحت. رضا بابا. چی بابا؟ من رفتم. صبر کن بابا، صبر کن، الان ظرفا رو تموم میکنم میام. چی تو ماشین تا تو بیای. بابا بیا بابا. بابا جون یه سر میشه من رو ببریم و درستی رو ببینم؟ خیلی وقت بهش سر ندادم. رو چشم آقا جون. بعدش هم اگه زحمت نیست بریم اونجایی که مریم کار کنه. حالا اول بریم مدرسی رو ببینیم. تو اگه نمیخوا نیا تو، من خودم یه سر میرم و بر میگردم. چی میخواییم بهش بگیم؟ به موقعش میفهم. اینا اغلب مستحق نیستن، کارشون همینه. آدم اگه پول داشته باشه به این خونه های سالمندا کمک کنه ثوابش خیلی بیشتر. بله بابا. همه که تو سن پیری اولاد مثل تو ندارن که اینجوری ازشون مراقبت کنن. چه حرفی حبیب آقا، شما مراقب مایی. الهی پیرشی بابا. خیلی چاکریم. یا علی تو برو به کارت برس. یه دقیقه بیام آقای مدرسی رو ببینم. میرم برو. ماشالله هزار ماشالله رو فرم اومدی حبیب آقا. جریان چیه؟ نکنه ماجرای عشق و عاشقی در کاره؟ برو خجالت بکش. قربونت برم. بیا بابا. ای بابا آقا چه خبرتونه؟ الان همسایه ها میریزن پایین، محل رو گذاشتین رو سرتون. سعی چیه؟ سعی چیه؟ برده رو برون برم. بابا تو که آقای چی بگه من چه کار بدی انجام دادم آقا سعی؟ نمیشه. آخه چیشه تو فرصت داره دو روز زمیون بره آرایشگاه و وزک دوزک کنه؟ نه اینجور نیست آقا سعی. نمیدونم دو ست واسه جلو آینه از این چیز کفت زهرمانی ها به کلش بماله. آقا مگه آرایشگاه رفتن جرمه؟ مگه بده به خودم میرسم؟ آقا یه بالا بیار ببر اونا. آقا من نمیخوام، اصلا غلط کردم. من رزیدنت پزشکی نمیخوام. خودم رو میشم این چارت تلفن رو قشنگ جواب بدم. باشه خیلی غلط سوال پرس جواب بدی. یه بچگیش هم همینجوری جیغ جیغو بود. یه اتفاقی افتاد تا شهر رو نمیذاش رو سرش ول کن. آها من این چیه؟ قلبت سالمه؟ این چیه؟ آقا رضا این هند چیو داره؟ این اصلا برای خود من مسئله است. این آقا هند کنم آقا سعید این شرفی اصلا اگه من هند زنگ زده بودم منو اخراج کن بندازم بیرون. جمعه کار نداره. تو هرس نخور من باش حرف گوش کن. نمیخوام حرف بزنی آقا اصلا نمیخوام. این اخراج چجوری بگم؟ حساب کتابتم میکنم فردی بیو بگی برو. اگه مشکل منم باش آقا سعید من میرم، ولی باور کن این رسمش نیست. باشه بیا برو. بیا برو حرف نزن. رضا ببین داری چی میگه؟ خیلی خوب اون الان جوشیه. بذار آرومش من خودم باش حرف میزنم. همه چی رو داره میگه؟ باشه آقا بیا برو. رفتی بگیر زمین های باقو بشی؟ تو دادگاه چیزی پروندم، اون زمین جاش پرته، کسی نمیخواد. یعنی چی؟ با موقعی چی کار کنی؟ چه میدونم گیر افتادم.
گیر افتادن نداره، یه پولی میدم به بانگایی همون محل، اونم یکی رو پیدا میکنه میندازه بهش، خلاص دیگه. من همچی آدمی هم. آها همچی آدمی نیستی، اشکال نداره جلو هم به ما میگی جیغ جیغو. بعد نگفتم جیغ جیغو، شلوغش نکن. نگفت نکش بابا این لامصب، تو هم قرص لازمی ها، این زیر زبونی ها میخواد. برو پایین، من سرویس مدرسه دارم. راستی رضا قول من سر جشا مغازه جور کردی؟ آره همون دوروبره خودمون یه جور جور کردم، تا اگه یه پولی جور کنی اینجا رو میسپارم به تو، خودم میرم اونجا رو میندازم. شعبه همینجاست یه اسم دیگه بذاریم؟ نه دیگه همین سعید. سعید دو. سعید دو. حالا فعلا که پولمون خبری نیست، تا ببینیم چی میشه. ایشالله جور میشه. به سلامت. بریم پسرم. به حبیب آقامه، مگه نمیدونی کیه شاخ شمشاده، مگه نمیدونی کیه آقا دوماده، خودم قربونش برم دیشتن. نه جون من جریان چیه بابا، یه دو روز خیلی ترگل برگلی. خجالت بکش بچه، من همیشه آدم خوشرویه بودم. قربون رویتون برم من. بیا بابا. آها اصلا خودت طوری شده بابا؟ اینجا فکر نکنم دشوی پیدا بشم. خب زودتر میگفتین، الان یه جا رو پیدا میکنم. اصلا وقت دواهاتون هم شده. آقا قربون پسرم برم. هی بابا چراغم قرمز شد، الان سبز میشه. من خیلی خیلی شرمنده تم هی بابا، اگه دست و بالم باز بود میتونستم این شرایطی رو فراهم کنم شما اینجوری نخواهید با من آلاخون بالاخونه این خیابونا بشین. من که دوست دارم اینجوری با همین. بابا این یکم ناخوش احواله، میتونه در اینجا دست شویه. نه بفهم برم دست شما دارم. دست شما درد نکنم. یا خدا، یا امام غریب. ای آقا، ماشین آوردی اینجا بود ندیدی؟ من اینجا بود. خیلی همه بابا، بابا چیزی نشده که، طوری نیست بابا جون. نفس بکش، نفس بکش، پیدا میشه. اتفاقی نیفتادی که پیدا میشه. آقا یه لیوان آب بده. بابا، بابا نفس بکش، نفس بخور، نفس بکش، نفس بکش. اتفاقی نیفتادی که بده. آب بخور بابا، سرتو بگیر بالا، آب بخور، آب بخور بابا، بابا آب بخور. بابا، بابا نفس بکش، یه نفس بکش، یه نفس بکش، پیدا میشه بابا. اتفاقی نیفتاده که، قربونت برم حبیب آقا. حبیب آقا چیزی نشده که. دستتو بده به من، یه نفس عمیق بکش. بگو آخه مرد ناحسابی، دوست محترم، آدم اشتباه، آدم ماشین رو میخواد ببره، اول ماهین فرنیش چک میکنه بغل مقلاش نخورده باشه، زدگی نداشته باشه. بی حساب میگم؟ نه. پاشو بابا، پاشو، قرمه سبزی بار گذاشتم.
کنسروه ولی حسابی جاش انداختم. حبیب آقا ساکتی؟ حبیب آقا بابا خوبی بابا؟ آخه قربونت برم اون ابو قرازه چی داشت که اینجوری پکرت کرده؟ خدا حلال کنه ضبط کاست خور داشت، اونم که هیچ وقت کار نمیکرد. مطمئنم همین فردا صبح ماشین رو میارن دم در تحویل میدن. وقت ما... بابا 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 خوبی؟ بابا یا خوب بگم میگم پول نقدینه نباید میبردم یه الان بریم پول نمیخوادم نخواه میگم همین بخش آره همین جاست من با رضا صحبت کردم اینا رضا سلام بچه ها چرا بارد؟ چکار نداره چی شد؟ خدا رو شکرت کرده سکته خفیف داشت. کی دیدتش دکتر امامی؟ نمیدونم اینم چی چیزه بود اسمش. سلام خانم. سلام خانم پرستار ببخشید. خانم پرستار من یه لحظه وقت شما رو بگیرم معذرت میخوام. می‌خواستم ببینم این مریض اون حبیب آقا چطور حالشون؟ دکتر ویزیتشون. من برم با دکتر امامی صحبت کنم ببینم چی میگه. نه منظور که میگم نگران نه چیزی نداشته باشه. نگران نباشید. خیلی ممنونم. خیلی ممنونم. امیر. خیلی ممنون. میخوای بده من نگاش دارم. نه بابا. میگم رضا. رضا خوب میشه الحمدلله ایشالله حالا بابا رد شد دیگه خطر هست حالا بابا او اینقدر علم پزشکی پیشرفت کرده رضا اینقدر پیشرفت کرد من چند روز پیش کی بود تو اخبار میگفت دانشمندا دارن توی آزمایشگاه گوسفند میسازن مثلا تولید میکنن قدر دستش چی شد جایان؟ بابا رو امشب میارن تو بخش فردا شب میتونیم ببریمش خونه خیلی خوب خدا رو شکر دیگه تو چرا این شکلیه؟ بابا من رو نشناخت ای با خدا رضا بابا چه شد؟ چرا یه ها اینطوری شد؟ چه میدونم بلا چی شده؟ ماشین لکنته منو دوز برد دوز برد؟ آره ده بار بهش گفتم آخه اون ابو قرازه چه ارزشی داره این کارو میکنی به خودت مریضتون بیمه هست؟ آره ولی دفترچهشو پیدا نکردم اگه بیمه نباشن آزاد حساب میشه مشکل ندارین؟ باشه اشکال نداره تشریف داشته باشه چشم مریم بیا سلام آقا جون چی شده؟ چیزی نشده تو از کجا خبردار شدی؟ الان ریحانه اومد زهرا رو بیاره مهد بهم گفت خب چی شده؟ چیزی نشده ایشالله چیزی نشده دست شما درد نکنه مگه از شما قشنگترم داریم آخه دستتو بده بابا بیا بابا بیا قربونت عینکشو بزنم دکمه هاشم ببندم بریم خونه اگه اینجا کجاست چرا لج میکنی بابا؟ آقا جون من برات سوپ درست کردم بیا ببین میتونی اینو تنش کنی؟ بکن آقا جون ببین چقدر بوش خوبه جونم سعی باز کن دهنتا یه ذره بخور دوست نداشته دیگه نخور باز کن بهتره خدا رو شکر شما چه خبر؟ من نگاه کن آقا جون سوپه که دوست داری درست کردم برات بیا آژانس چی کار؟ یکم برات لیمو بریزم ماشین ندارم که بیا آقا جون بخور. باشه قربونت باش خدا حافظ باز کن دهنت آقا جون شماره اشتراکیتون بله الان میرسن خدمتتون بله قربون شما خدا حافظ چطوری مهندس
قاسم جون. سلام. بیا قربونت برم. اینو زحمت شو بکش. چه خبر مهندس؟ از حبیب آقا چه خبر؟ دیروز مرخصش کردن بردیمش خونه. اه؟ خب خدا رو شکر. بابا این مسئله پرت و پلا رو میشه بابا ندید؟ پرت و پلا چیه کاظم جون؟ برو قربونت برم ادا اصول در نیفتاده چه؟ میخوای سویی چه تو بده من برم جا؟ نه قربونت برم مسئله پرت و پلا رو من دارم اینجا میشه. آقا الان مسافر میاد دم در قرشو به من میزنه. بجون قربونت برم. باش باش رفت. آقا رضا خدافظ. به سلامت. اوضاع و حواسش خیلی بدتر شده. یعنی چه جوری شده؟ دیگه ما رو هم نمیشناسه آقا مصطفی. عجب. چایی که میخوری؟ قربونت هست. آقا مصطفی سعید نیومده؟ چرا تو راهی الان میرسه. رضا جون داداش اون تلفن قربونه جواب بده. بله. بله. حال شما. چشم. اشتراکتون. مسیرتون کجاست؟ بله ماشین طرفدار. میفرستم خدمت. چه خبر آقا فرزاد؟ قربون شما. ولی آقا رضا این رسمش نیستا. چی شده؟ چی شده؟ من اشتی قرار بود شما با آقا سعید صحبت کنیم. من برگردم سر کار پادر میونی میکنم باش حرف میزنم این بود. به به آقا فرزاد دم در چرا؟ چایی بریزم؟ سلام آقا حسین. قربون شما. تو از کجا میدونی حرف نزدم؟ بچه‌ها گفتم ماشین تو دوز برده. فکر نمیکردم پیاده شیم یا اینجا میشینی جای من. فرزاد هیچ چی نگفتم که این وضعمه دیگه. این چه طرز حرف زدن با بزرگترته؟ آقا حسین میشه شما دخالت نکنیم و دو کلمه هم حرف بزنیم؟ ببین آقا رضا کار برای من قطع نیست. من اینجا میرم بیرون ده جای دیگه کار پیدا میکنم. ولی این دور از رفاقتی که بشین اینجا جای من. فرزاد یه لحظه وایسا. ولش کن بابا بذار بره بچه پرو رو. ای بابا این دیگه کجا پیدا شد؟ چه میدونم بیا بشین چایی تو بخور بابا. سعید رضا جون من آدم شناسم خاک بریز روش هستم. وقتی میگم این پسر آدم بشونی جلو همه با میسی میگی نه نگرش دار. حالا این چه بیچشم رویه؟ نه آقا جان سوء تفاهم شده. برو بابا سوء تفاهم شده. من دست این پسر سوء هاضمه گرفتم. سوء تفاهم شده. حیف. حیف من اونجا نبودم و اینا میزدم تو گوشش تمام دندوناش بریزه پیش اون یارو که تو هند بود. حالا بذار بیمارستان مرخص بشن. کیا؟ همینه که زدی شل و پل کردی. آقا رضا جون با ضربه دست من شوخی نکنه. حالا باز چی زنگ زدی من بیام؟ میخوام این ماشین چند وقتی دستت باشه باش کار بکنی ببینیم چی میشه. خودت چی پس؟ من میخوام پیاده گز بکنم. هم برای سلامتیم خوبه هم میخوام شیکمه رو هشت تیکه کنم. شیش تیکه؟ آقا هشت تیکه. شیش تیکه بابا یه جا میگی بهت میخندم. آقا حالا چند تیکه چه فرقی داره؟ اصلا 40 تیکه. بله بله خودم هم. کدوم کلون تری؟ اوه رضا درو ترسیده. همون موقعی که ماشین رو دزدیده یه چهارا بالاتر زده به یه ماشین دیگه. ترمزاش خورده مشکل داشت. پس من دیگه لنتا رو عوض نکنم دیگه. خوب نگاه کن ببین چیزی کم و زیاد نشدهش. جناب صاحب مگه چیزی هم اضافه میکنن این دزدا؟ یه وقتایی یه چیزایی از خودشون جا میذارن که میشه از اون طریق ردشون رو پیدا کرد. فقط ضبطه نیست همین. خب ضبطو دزدیدن فرار کردن رفتن دیگه. من گفتم این دزدا حداقل میرن بانک میزنن یا یه کار خلافی میکنه یا اینکه بریم شمال پیداش کنیم با این رضا بریم. بیا اینجا رو امضا کن. چشم. من بیام؟ منبر بیشتر مراقب باش. یه دزدگیر بذار به ماشین. چشم. دست شما در بر. جانب سلام دست شما درد نکن. ریحانه؟ بله خواهد.
چه عطر و بویی رو انداخته. سلام. سلام. شیرینی به شما مناسبت آقای مهندس. ماشینم پیدا شد. مبارک، کجا بود؟ 4 تا کوچه بالاتر از نونواییه. کی بهت خبر داد؟ کلانتری زنگ زد. چه عطری داره این. پنج امیره چی میگه؟ میگه از دست خواهرت تو آزمه گرفتین. حبیب آقا. حبیب آقا پاشو، ماشینه پیدا شد. پاشو بابا. پاشو یا علی. یا علی. حبیب آقا نگفتم این ابو قرازه جلد زود پیدا میشه؟ کارواش بردنش، تودوزیاشو عوض کردن، سیستم روش نصب کردن، اصلا یه وضعی. آقا جونم پاشو، وقت قرصت. چرا هیچی نمیگه؟ قرصش گفتم به تاثیر نداره. ببرم نشونش بدم؟ این قرصش. رضا این دستگاه فشار کجاست؟ از صبح دنبالشم. تو ماشینه، الان میارم. آقا جون لیوانو بگیر. بیاره بابا جون، بذار پشت دست دیم. بده من. چرا به مریم نمیگی تو آژانس کار میکنی؟ بهش نگفتی که؟ برو یه کلمه اینو به بابای مریم بگو این مشکل رو حل کن. چرا به خودت لج میکنی؟ به خاطر خودش نمیگن. ملت چی میگن؟ یعنی دامادشون شوفر تاکسی عذاب در من؟ حالا به خدا آدم سر از کارتو در نمیاره. ما سنده داشتیم صف حوادثشو نمیخوای؟ نه قربونت برشته. دست. آها دست دردم. آقا رضا چجوری هست؟ شما که به ما میگفتی حوادث نکنی، اعصابتون به هم میریزه. همینجوری میخوام یه نگاهی بندازم. پاشدی بابا. محسن جا داداش بیا چایی. آقا رضا. دست درد نکن. ای آقا گلخان. برش برد. بیا. کازم، داداش این جعبه تو خشکای حبیب‌آقا هست، کشو میاری؟ بله بله. آقا موسی قندش کوپه میارم. چی میخوای بابا؟ کجا بابا؟ بابا یه جعبه توتخوش داره، از این جعبه آب نبات هاست که توش توتخوش و کشمش ها اینا میریزیم. بعد امروز تو آژانس اومدیم چایی بخوریم، ما اصلا یادمون نمیومد که این
جعبه توت خشکش کجاست؟ بعد یه دفعه خودش پا شد از پشت میز تلویزیون جعبهشو پیدا کرد. بذار بابا اینم به من. آقای دکتر ممکنه با این نشونه ها مثل قبل شه؟ این چیزایی که یادش میاد بیشتر مربوط به گذشته دوره یا نزدیک؟ خیلی جزئیه، جزئیات یادشونه. مثلا خواهرم اینا رو هم نمیشناسه. شما رو چطور؟ نه فکر نکنم. ببین ممکنه که بازم یه چیزایی یادش بیاد. حتی ممکنه بر اساس عادت بعضی از رفتار گذشته رو تکرار بکنه. اما واقعیتش اینه که اینا هیچ کدومش دلیل بهبود بیماریش نیست. اما در دراز مدت احتمالش هستش که برگرده به حالت قبل از سکتش. حالا من اون قرص قبلی رو می نویسم. اگه حالش بدتر شد روزی دوتا بدید، یکی صبح یکی شب. اگر نه همون یه دونه که شبا بهش می دادید. بابا اینو یادته؟ رادیو تو یادت میاد؟ همیشه همه جا با خودت میبردیش بابا این حبیب آقا یادته بابا؟ مریم هستی آقا جونو بذارم چند ساعت پیشت بمونه؟ من با برم جایی واسهش خوب نیست زیاد تو ماشین بشینه. ریحانم تمام مرخصیش تمام شده. آره حتما بنده خدا اذیتی نداره. حالا اگه چیزی شد زنگ بزن فوری خودم رو میرسونم. تو برو نگران نباش. میگم شاید این یکی راه جواب بده. خودم هم موندم. آقا جون تو رو خدا یه چیزی بگی. ای بابا محمود جان دو تا آگهی دادی تو روزنامه، چهار تا تلفنم جواب دادی. من هوا تو دارم، غصه شو نخور. اون بارم شما همین رو گفتین بالا بوده ما رو نداد. میگیرم ازش، غصه شو نخور. واه مخلص آقا خانی. شاکرم آقا رضای گل گلکار. خیلی خیلی خوش آمدید. مامو جان چرا نشستی؟ بفرمایید چای برسید آقا رضا. زحمت میشه. خواهش می‌کنم بفرمایید بشینید. خیلی خیلی خوش آمدید آقا رضا. چه عجب یادی از ما کردی. دیگه اومدم این زمینه رو به شما بفروشم و برم. زمین؟ میگه به غیر از همون زمینه کنار رودخونه زمین دیگه‌ای هم داری؟ همون دیگه، انقدر اصرار کردین بفروش بالاخره مام راضی شد. اونو که 3-4 روز پیش گلنامه کردی. زمین ما رو؟ بله. همین زمینه کنار رودخونه ما رو؟ آره دیگه. کی با کی معامله کردین؟ چه بی خبر؟ با خودتون. حبیب آقا اون پیرمرد تا سر چهارا نمیتونه بره، بعد پاشد اومده این بر بیابون با شما زمین قلومه کرده. من که اعتراض جان دروغ ندارم بگم که بفهم. یعنی من دروغ میگم؟ خودت میگو. چیشو؟ زمینی که خودت خریدی آقا خانی. به غیر از من گردن شکسته رضا جون تو این منطقه کسی هستش که زمین بایر بخره؟ ای مرد حساب این نصف قیمت اونجا هم نیست. ببین رضا جون صبح اول صبحی اومدی داری اوقاتمون رو تلف میکنی. این زمین باید آب داشته باشه، برق داشته باشه، گاز داشته باشه، تلفن داشته باشه، 20 تا مغازه و خونه دور و برش ساخته شده باشه، یه مدرسه لااقل داشته باشه. اون موقع میشه هلو برو تو گلو. علی الان چی؟ به جون دو تا بچه‌م الان ضرره. میخوام بدون آدم با پیرمردی که هوش حواسش سر جاش نیست زمین معامله میکنه. چه پیرمرد هوش حواس نداره؟ مامو ببینم اون روز که حبیب آقا اومدش اینجا از من سرحال‌تر و قبراق‌تر بود یا نبود؟ خوب بود، حالشون خوب بود. بفرمایید. نکنه الان می‌خواید دومه رو با پشت من درو؟ لا اله الا الله. آقا جان شما اصلا حرف حسابت چیه؟ حرف حسابمو که دادگاه بهت می‌زنه. خب بفرمایید برید شکایت کنید آقا. ببین صبر کن آقا خانی، صبر کن.
تون نرو. من صبرم زیاده. بفرمایید آقا. بیا بابا جون بیا. پاتسو نخوره. سو نخوره بابا. بیا. رضا. رضا چیزی شده؟ نه حالا بعدن بهت میگم. خیلی خب پس مراقب باشیم. بابا رفتی پیش خانی پول زمین چیکار کردی؟ به کسی دادیش؟ با شما هم بابا میگم پولو چیکار کردی؟ رفتی زمینو فروختی پولشو چیکار کردی؟ یادت میاد؟ یاد میاد به کی دادی؟ بابا شما میگم پول زمینو چیکار کردی؟ چه زمین؟ زمینا گل گل کاشتی. چی؟ چیکار کردی بابا؟ ای خدا. سلام. سلام بابا. نیستی آقای مدرسی؟ نه حالش به هم خورد، بردنش بیمارستان. کی؟ دم صبح بود. چه شده بود؟ مثل که این دیوانه دوباره قرص فشارش نخورده، حالش به هم خورد. دیگه خبر نداری ازش؟ ظاهرم حالش بهتره. خب خدا رو شکر. بیا بابا بیا بریم. بریم تو حیات بشین. تو من بیا. به سلامت بابا. نه اگه کمکی هم از دست ما بر بیاد خیلی خوشحال میشه. همون بخواهش بکنم این حرف روش. زنده باشید. سلام برسونید. قربان شما. خدا نگهدارت. بفرمایید. من پسر حبیب آقام، دوست آقای مدرسی، حبیب گلکار. حبیب آقای خودمون. حالش چطوره؟ بهتر شده؟ خیلی بدتر شده. خیلی بد شده. البته خب اینجور آدم ها هر چقدر میان خانواده ها باشن دیرتر حالشون بد میشه. منم نیومدم بذارمش اینجا. پس چی؟ میخواستم ببینم بابام پول داده به اینجا کمک های نقدی. نمیدونم، باید بگم نگاه کنم. میشه بی زحمت نگاه کنین؟ مسئولش که اینجا نیست. حسن آقا، حالا اگه کمک کرده باشه میشه پس گرفت؟ تا حالا مورد اینطوری نداشتیم. حسن آقا، ببینید آقا، این بابای من هوش و حواس درست حسابی نداره. الانم که دیگه هیچی یادش نمیاد. پس از کجا فهمیدید که به ما کمک کرده؟ خودش گفت، قبلا گفت، گفت دوستش اینجاست دیگه، گفت میخواد بیاد به اینجا کمک کنه. حسن آقا. نه بابا. بیا ببینم کجایی تو، حال چطوره؟ خوبی؟ حسن آقا، حبیب آقای گلکار ما به اینجا کمک نقدی کرده، یعنی که اینجا پول داده؟ نمیدونم بابا، بابا بیا. خب برو بیا، معلوم میشه. بده ببینم، دستت در نکنه. گفتین چه روزی؟ سه چهار روز پیش. سه چهار روز. خیلی خوب. حبیب آقای گلکار، حبیب آقای گلکار، بله. مبلغش چقدر جان؟ 2,000,000 تومان. رسید بهش دادی؟ پول داد بهش، رسید دادی؟ آره رسیده، آره رسیده، پول گفت. یه حسن آقای ما رو اینطوری نبینا. خیلی ممنون. ببخشید چی کار داری میکنی؟ تو هر چی دلت بخواد میتونی اون تو بنویسی. ببخشید من متوجه منظورتون نمیشم. بابای من پاشده با 150,000,000 تومان پول اومده اینجا. حسن آقا برو، دست رو درد نکنه. برو شیطونی نکنی ها، نهارتو بخوری. شاید اصلا پدر شما پول اینجا نیمورده باشه، شاید جای دیگه خرج کرده باشه، چه میدونم، شاید یه جایی اصلا جا گذاشته باشه. یه جای خیریه رو سپردن دست تو؟ مرد حسابی آخه این کاره؟ گیریم یه پیر مرد حواس پرت با یه گونی پول از این در اومد تو. من 10 ساله دارم اینجا رو اداره میکنم آقا، تا حالا یک قرون این برون بر نشده. حالا آقا تو این 10 سال بارتو بستی دیگه. ماشین نمیدار من شما ساره؟ من اصلا ماشین ندارم، قربونت برم. آقا جون مادر دیم پولو بده ما بریم. من اصلا فراموش میکنم چی شده و چی دیدم. چی دیدی؟ چی رو فراموش میکنی؟ آقا من از این در برم بیرون شکایت میکنم،
هم از تو هم از اون حسن آقا که از تر زبونش بند اومد و دو کلمه نمیتونه صرف بزنه. این حسن آقای من بیماره. خواهش میکنم مراعات کنید. باشه؟ اینجا ما کلی بیمار داریم. لطفاً آرامش اینجا رو به هم نزنید. بفرمایید. آقا اون پول همه زندگی منه، چرا باید ازش بگذرم؟ خواهش میکنم. پلیس که هست، منم که همیشه اینجام. بفرمایید. صبر کن پس. میشناسی بابا؟ نگاش کن، این ساکو میشناسی؟ بابا این 200 میلیون تومان پوله، از پول زمین شما خیلی بیشتره، اینو میشناسی؟ این مال دوزاست، پول خودمونو چیکار کردی؟ بابا خانی به شما 150 میلیون تومان پول داده، اونو کجا بردی؟ چیکار کردی؟ بابا پول خودمونو به کی دادی؟ چیکارش کردی؟ از بیدار شو پاشو یه نزده بابا پاشو یا بلی زمین کجا گذاشتی؟ بابا رفتی بونگا رفتی پیش خانی پول کجا گذاشتی؟ بابا سار کجا گذاشتی؟ بابا پول خودمون رو کجا گذاشتی؟ رفتی بونگا زمین رو فروختی، پولش رو کجا گذاشتی؟ یه ساک رفتی پیش خانی، رفتی زمینمون رو فروختی، پولش رو کجا گذاشتی؟ به کی دادی؟ کجا؟ نمیستی بابا زمینشو فروخته؟ کی؟ به کی فروخته؟ به بونگاهه، یارو هم همین پولش یه جا نقد داده بهش. به شما که پولی نده؟ نه بسه همین داشتی خونه تکونی میکردی؟ معلوم نیست پول زمینو چی کار کرده. های بابا قربونت برم، بخور عزیزم. آقا فکر خودتون رو مشغول نکنید. پیدا میشه. چند روز اخبار میگو تو جنگ جهانی اول یه سربازی نامی نویسه واسه خانواده‌اش گم میشه. شما فکر کن چرا گذشته 70 سال 80 سال نامه رو پیدا میکنن میدن خانواده‌اش. منو ببین، گوش کن. میگم پیدا میشه. شما شامتو بخور. بابا بگم بخوایم بهتون مزه بدم. نه زهره، شما شامتو بخور. حبیب آقا. بابا تو صاف کن. بیهان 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 زنگ بزن اورژانس. راست میگه آمپول چی بود؟ دیدی که زنگ زدم از دکترش پرسیدم. مامان بابا بزرگ چی شده؟ بابا بزرگ قرصاشو نخورده، یکم حالش بده. آره بابا جون، به خواب صبح خوب میشه. همین ببر قضیه زهرا رو بهش بده. آره باش. گرمش هم بکن. آها باشه. باشه بریم غذا بخوریم بشیم این رستم. بابا رستم میدونی کی بوده بابا؟ نه نمیدونی. فعلا شما میگه رستم کی بوده بابا. بید بابا ریحان به خدا اولین بار داروهاش یادم میره.
فکرم هزار جاست. همونطوری میخوای اون سرمو تو دستت نگه داری؟ آویزونش کن یه جا. ریحان. سلام عرض شد. خوبین شما؟ من عذرخواهی میکنم امروز چند بار مزاحم شدم، چون شما گفته بودین من تماس بگیرم، من گفتم که تماس بگیرم. بله من پرسیدم از، ولی خب کمتر از این مبلغ اصلا کار منو راه نمیندازه. نه ببینید خدمتتون که عرض کنم مشکل چک کارمندی و اینها نیست، نه فقط یکم باز پرداخت شرایطو سخت میکنه. بله دامادمون شرایطش رو داره، چک کارمندی میخواد دیگه، متوجهم. بعد اون وام دومیتون به چه صورته؟ برای تعمیرات. خب شرایطش چیه؟ متوجهم. بله باز پرداختش در چند ماه؟ بله نه ببخشید من اگه امکان داشته باشه با شما تماس میگیرم. ببخشید من کار میکنی بابا؟ پاشو پاشو دست بونم. یا آقای با چیزی نشو، هر کار داری به من بگو. میخوای بری بیرون به من بگو، چیزی میخوای به من بگو، همجوری را نه یا پاس خودت. میخوای بری کره ما بگو، میرم کره ما. کاظم جون ببینم میتونی یه کار درست انجام بدی یا نه. چه شدی بابا؟ اینا انقدر چغر بستن میشه روش بندبازی کرد. خیلی مهندس بیا اینم بند رختت. محسن چسب زخم داریم؟ کاظم جون قربون دستتون کش و پایین اون چسب زخم هم برد و بیار. شرمنده شما هم افتادین تو زحمت. این چه حرفی آقا رضا؟ هی باقا مثل بابای خودمون، چه فرقی میکنه؟ هی نوبت آقا رضا، ولی عجله داره. رضا جون، میخوای من برم؟ نه داداش، خودم میرم. هی باقا پیش شما باشه، من میرم فوری برمیگردم. خیلی خوب، هر جور راحتی. دست شما برم. قربون شما برس. چکه هی باقا. بله سلام ریحان. نه بیدار بودم. تو چه خبر؟ بابام خوبه، خوابه. نه بابا چیزی نیست، خستم یکم فقط. زهرا چطوره؟ باشه حواسم هست. قربونه باشه شب بخ.
بهش محسن آقازم بقیه روزنامه کجاست؟ آقا ببخشید این آجانس مزاحم بازی شماست. آقا بازی قبلی نردبون چارتایی خیلی رفتی بالا. تاکسی سرویس قنبره. آقا معذرت میخوام. آقا سعید الان آقا شما بازی عادل بیا اینجا. من میخوام بهشون بگم که اینجا حق با شماست. تموم شد رفت. اصلا نباشید آقا ما کارداشیم باز مزاحم شما میشیم. آقا من امروز از این نداوری شما برخورد فیزیکی بنش بنش احساس توشه. دو جلد کتاب دارم من. بنش کن بگوش آموزش منش اخلاق در منش. بازی بخون. اشکال نداره که. خسته نمیشی. اشکال نداره. من دیگه با تو بازی نمیکنم. هر دفعه ما با تو بازی کردیم من سیدیشو دیدم. بفهم. سیدیش اومد بیرون. من خبر بازار سیدیش. رفاقتمون به هم نزن. چی رفاقتمون به هم نزن؟ قربونت برم. تلفن. از تلفن آقا چغیر مربی. خدا دارم جنبه آموزش. اصلا حق با شماست. ایشون باخته. جنبش. چیشا؟ چی شده؟ بیا شه منچ میخوام ببرمه کجا ببری؟ چرا ببرمه؟ الو سلام بله بله جان یک دو سه چهار این چهله بیرو رو پنجاه مست بیا رزا جان بیا آقا رزا به وقت شانسه الان من توانه این بازیتون شانس آوردی شانس آوردی سعید اومد به دادت رسید داشتم میبردم تو ناداوری باختی امروز داشتم میبردم میام بابا بچه شیرین و اونجا بیا آقا رضا سرویس داریم بخش نوبت منو میگه آقا رضا گلکار بیا تو آقا رضایی کی ها همین خانم خوش اخلاقه باقری آره خانم باقری به بابا چه عجبی ها یکی خوشش اومد خدا شانس بده بابا آقا رضا باشو میبینی سعید آقا هیچکی ما رو دوست نداره تو هم اخلاقتو خوب کنی من دوستت دارم معلومه از اون قضاوتت معلومه پاشو های بابا یه متاسمونو بدهش رسی از این بچه پر روه فرزاد خبری نداری؟ نه چه خبری؟ قرار نبا باش حرف بزنی؟ بدش که ما واسه هم حسله شو ندارم ای بابا ای بابا بزر کمکت ای راستی آقا رز ای بابا بپا موزه باش اینجا لیزه میخوایی یکی من برم جواب بدم نه خورمونه خورمونه زحمت ها راستی کاظم چند بودی؟ نمیدونم مال این شیر خشکای خارجی بود مال چی بود که این بچه ها اینقدر بی عاطفه شدن شما به خودت نگاه نکن ها که اینجوری باباتو به دندون گرفتی همه اینجوری نیستن خیلی میبخشین ها منظورم اصلا به شما نیست ولی بچه هم که همینجوری بدی نمی کنن اونم حتما یه چیزی میبینه که اینجوری برخورد میکنه دیگه من میخوام پیادش صبر کن بابا برسیم بعد الان میخوام پیادش بابا داری چی کار میکنی بابا بشین چی کار میکنی آقا نکن آقا میفتی آقای گل کار بشین بابا بشین در ببند الان میفتی صبر کن بابا چی کار میکنی آقا بزر بیسیم بابا جونو برای چی آوردی اینجا؟ ببخشید کجا بعد می بردم؟ اوضاع احوالش چطوره الان؟ خوب نیست ریحان اصلا خوب نیست بله میام خدمتتون از پول زمین چه خبر؟ چه خبر؟ اگه میخواست بده به من تو که همون روز اول داده بود یه چند دقیقه میتونی صبر کنی من برم برگردم؟ ریحان من نمیتونم بابا رو نگه دارم چی؟ دیگه نمیتونم نگهش دارم آقا جون اون موقع که سکته نکرده بود اوضاع احوالش اونطوری بود وای به حال الان نمیدونم یک کاری کنیم پرستار بگیریم رضا دلم نمیاد بدیمش دست غریبه حالا ندیمش دست غریبه دوستی همکاری کسی رو نمیشناسی نمیدونم رضا یه چند روز وقت بده یک کاری بکنم یا استعفا بدم از اینجا یه فکری بکنم دیگه نمیدونم واقعا چیکار کنم میام پیشتون چرا پاشده این بابا؟ رضا رضا چی شده؟ رضا نیومده کجا نیومده؟
شب شده رضا هنوز نیومده. بیا بابا بیا برو استراحت کن. برو بابا. پاشو بابا پاشو باید بریم جایی. صبر کن بابا وایسا من بیام. وایسا بابا برگرد بابا اشتباه کرد. بابا ببخشید دیگه حبیب آقا ببخشید غلط کردم ساده یکی نفهمیدم بابا بیا بشین بریم. رضا چرا اینجا؟ بله سعی باقا بیاریم بشیم تو مثل آدم حرف بزنیم دیگه. یه دقیقه بیا بالا. یعنی چی؟ بیا سعید باید کار دارم. بیا بالا آقا بریم تو بشیم حرف بزنیم. این چیه؟ ببین شریک بشیم چقدر این؟ اولوش 200 میلیون. 200 میلیون؟ پیداش کردی؟ چه فرقی میکنه؟ تو برو باهاش آژانس رو بنداز. یمت یم آقا رضا اگه من میخواستم از این پولا بگیرم الان کل تهران رو خریده بودم. سعید یه لحظه بشین. شکریم حبیبی. سعید یه لحظه بشین. سعید بیا. آقا من گلشو ندارم، من جنم ندارم، اینجوری بار نیومدم. یه پولی رفته یه پولی اومده، همین و همین تمام. خیلی خوب بابا خیلی خوب، چه خبره؟ بیا برو حتی که اینگه میخواد تریلی رد کنه با بوغش خریده. حالا عالی تو کنم.
مرد حسابی سرعت خدا بابا، اگه همه اون پول رو دورم ریخته باشی خودم نوکریتو میکنم. هری بابا ببخشید بابا، غلط کردم. من یه مدت دارم تو آژانس سعید کار میکنم. کارم هم همینه دیگه، ممکنه مثل قبل نشه ولی نمیذارم از یچی که هرچی تو بگی، هرچی تو بگی، به خدا هرچی تو بگی حرفی نمیزنم. خداحافظ. آقا میشه صدا شکم بیشتر کنی؟ بله حتما. بی زحمت اگه ایشون مسیرشو میخوره اون میدونو بدین سمت راست. کجا میدین شما؟ سر میدون پیاده میشم. مزاحم ایشون نباشین. مزاحم نیستین، بابامه. آقا فرزاد بیا، آقا فرزاد بیا. باشه بابا، تو نشناختی. رضام، رضا گلکار. ببین فرزاد، آره ببین، پاشو بیا، پاشو بیا، پاشو بیا آژانس. نه با سعید حرف زدم. آره بیا دیگه، بیا حرف بزرگتر زم گوش کن، داری وقتمو میگیری. باشه میبینم. قربونه، خدافظ، خدافظ. بله؟ بله پسرشونم. آقای مدرسی؟ مرخص شدم؟ بله حتما امروز میام آقای مدرسی رو میبینی. نه نه همین امروز میام. خیلی خیلی خوش آمده. زحمت افتادی آقای مدرسی. تخبری حرف و چیزه آرزو. چشم روشن میشه. خیلی خوشحال شدم. خیلی. میخوام من بریزم؟ نه ممنون، دست درد نکنه. چطوری پیر مرد؟ جواب سلام اونم ندادی ها. بابا چند روز پیش سکته کرده، اوضاع هوش حواسش کلن به هم ریخته. باور مکن، عداعتوار شه. خوب خودت زده به موش مردگی ها. ببینم همه رو گذاشته سرکار؟ یعنی میخوای که من نمیشنازی کلک؟ هشتورش دی، یه سفر معاشده ببرش، ورگرده این روز اول شه. ایشالله. یا آقا مدرسه، این دوستمون بیدار نشه. نه بابا،
خوابه سنگینه. شبان سر شب میخوابه. توپم بالا سرش بزنه. بیدار بشونه. بر خاطر همه گفتن شما بیان اینجا. میخواستم وصیت نامه بدم دست حبیب آقا. ولی خب والدی با این اول. آقا ایشالله 120 سال سایت رو سرمون باشه. بعد منم که هستم. دست در نکنه آردان. میافتی به زحمت نباش بعدش. آقا چه زحمتی، وظیفه است. خیلی ممنون. خانمت برگشت خونه؟ خانومه. خانمت او رو حبیب آقا اومده و دیجا میگو میخوام را همه پولا میدم دست عروسم، هر جور دلش میخوا خرچون کنه. پولا؟ کدوم پولا؟ بابا پولایی که زمینش فروخ 40-50 تومن تو بانک پس انداز کرد و عروس مبادا حمر کردی ساکه گو میرم میدم دست عروسم مریم خانم، مغز اقتصادش از رضا خیلی بهتره. چطور شده؟ پولا نداده؟ نکر سا گم گر کرد حبیب آقا. چطور شده آرزا؟ میخوایی که مردون یا نه دق مرگ میکنه؟ حلالم کن حبیب آقا،